که من دارم با تو فهم حروم که نیست تو باید حلال بکنم بفهمید نه با مگه میگه حرامه
این لیستاش هم درست نشده باید چای نباشه کافه کاتوشو قهوه شکلاتشو یه نمونه که تبدیل شده بفهم چای نباشه اون گفته مشوقه اون گفته مشوقه شوقه دگری دارد هر دیگه دل خیزه در دل اثری دارد نه گفتم آخر شب بیام مثل بودی وقت میخوای بیا خوراک بندرم با تو فهم حروم که نیست بخوری حلال بکنم بفرمایید نه با مگه میگه حرامه ال